نه ما از کجا میفهمیم که الان مثلا درصد احتمالات هستش؟ این مثل احتمال مثلا توی بازی هستش. ما الان اینجا وایستادیم، این سنگو همون نشون کن، بعدا دوربین دیگه اینقدر زوم داره که همونجا که بتونی اونجا رو بگیری. من این سنگو اینجا نشون گذاشتم که بعد برای دوستان بگیریم. یا اینجا ریزه سنگ داره، درسته؟ نگاه کن پر ریزه سنگه. کجا بهترین حالت رو خواهد داشت اونجا؟ اون تا جایی که الان چشم من کار میکنه، این همینجا این وی شکل رو میبینی که همونجا که حالت آبی رنگو داره، خب حالت سبزابی داره، اونجا بهترین سنگ تشکیل شده خواهد بود. اونجا و محدودش بر اساس احتمالات و بر اساس تجربیاتی که من داشتم اونجا بهترین سنگ تشکیل شده. یکی هم اینجا این پایین، یا این سمت گوشه کنار، اگر اینجا نداشته باشه اونجا هستیش. حالا بریم مسیر رو ادامه بدیم. این بعدا این مسیر رو دوربین رو به عقب برگردونم اونجا که اگر اونجا رسیدیم انشالله. همیشه بر اساس تجربیات که تا حالا تو طبیعتگردی و در پی سنگ داشتم، جاهایی که خاک یک دستری داشتن همون یک دست باشه، یعنی دو نمونه سنگ نباشه. اینجا خاک بس یه دو سه نمونه ماس سنگ هستش و سنگای دیگه، انواع سنگای دیگه داره. سنگایی که حالا سنگ یک دست میخواد باشه، سنگش لاقل یک دست باشه، اونجا معمولا عقیقای رسیده تری داره. هرچی خاک اون منطقه رو دیدم که یک دستر بوده، چه سنگش یک دستر بوده، یعنی یک پارچه سنگه و یا یک پارچه خاکه و وجود ناخالصی تو اطراف سنگ نیست. هرچند این به زمان تشکیلش بستگی نداره، همونجا به نحوه تشکیل اون سنگا بستگی نداره، چون اینا بین همراه حاوی سیلیس همراه اینا نبوده که اون زمان، ولی این بر اساس تجربه میگم. معمولا سنگا اینجا رسیده ترن. بیا ببین شما اینجا با یک سلیمانی، نه یک خط دو خط سه خط، یک خطش زرده. معمولا سلیمانی خط زرد کمترن. بندازش همو جان اینجا سنگین میشه، هیچ چی بر ندار. خب من حدس میزنم همو جان که اینجا با تیکای بزرگ پیدا بشه، چون این سررگه است اینجا. این رگش اصلا کلا چپه است. یه منطقه هستش که شما وقتی رو مناطق مختلف برین متوجه خواهید شد بعضی رگا چپن همو جان، یعنی برخلاف تشکیل شدن. مسیر رود و اول ادامه میدی میبینید جای اول سنگای خام هستش، بعدا سنگای رسیده. یه جایی هستش که نه، رسیده ها بالا نیست، خام ها بالاست، رسیده ها پایینه. این رگای حالت چپه دارن همونجا، یعنی به اون زبون ساده ما با اون چیه همیشگی جور در نمیاد. این به نظر من این منطقه، حالا همین که منطقه ناشناختم هستش، آدم نمیتونه دقیقا و 100% حرف بزنه. بیا اینجا خاک کمتر هستش، خاک بیشتر هستش همونجا نسبت به سنگ. دیگه خود الان متوجه قضیه هستی. بیا نیا کن، عقیقا رسیده تر شد. نیا ناخالصی عقیق اومد پایین. نیا یعنی فقط یک لحظه نیا همش هم 10 متر نیست جا عقیقش رگه است همونجا زیر دست رگه است. عقیقش در همین محدود خالص میشه. این که من گفتم بعضی شکارها رو نباید مثلا چون همه جا ناخالصی داره، ممکنه یک جایی همونجا در حد 10 متر سنگا رسیده شده باشن. این که من گفتم 10 متر سنگ میتونه 10 متر رگه میتونه حدود 600 700 کیلو سنگ بده همونجا. رگه اونجوریه، بازده زیادی داره رگه نسبت به رودخونه ها، بازدهشون زیاده. اینجا پر از این تیکه ها که همش پره. اینا انشاب رگه همونجا. از رگه اصلی که اون رگه قطور بود اونجا نشون داره، اینا انشابات، یعنی حالت سائقه، مثل سائقه وسط این سنگا حالت انشاب دارن. این انشابا معمولا رسیدن همونجا. اگر رگه اصلی نارس باشه معمولا انشابات رسیدگی دارن، چون قطر کمتری دارن همونجا.
یه جای دیگه هم اینجوری هستش. بیا که حالت چیش خاکش یک دسته. پرد نشی همو پایین. خب بیا اینم رگش. بیا هنوز اینجا هم همون صورت رگش، اون رگه که من گفتم اون سلیمانیه. بیا اینجا هستش رگه. این رگه بیا بگیر ادم اونجا بگیر، اون رگشه دیگه که بیا. همین راستی نه سنگ کمتری داره نسبت به دو اطراف. بگیر یا اینجا همش حدودا 15 تا 20 دونه سنگه، ولی اونجا رو بگیر 5 متر کنار ترش نه همه سنگه. رگه اینجاست. ببین کوارتز هم تشکیل شده وسطش و این سلیمانی. ببین این که گل چی هستش؟ گل سفیده. میبینی؟ این گل سفیده. هم آب بزنم که این دیده بشه. که دیده میشه؟ این گل سفیده همونجا. این ناخالصی نیست، گل سفیده. خب این رگش هم اینجاست. اینجا یک جا سنگ تیغه ای رو پیدا کردیم. یا این تیغ است، مثل یه تیغه وسط این رگه هستش. جایی که ظهور کرده رگه اینجاست. رگه در آیا دیگه اونجا نیست. چرا؟ رگه اونجا زیر همونجا، هنوز فرسایش رگه رو بیرون نه آورده. فقط شما باید از اینجا استخراج کنید و بارا به دو طرف ریخته بشه. اینم بگیر که دیگه رگه زیرشه. تی سنگ افتاده رگه اینجوری. این از رگه‌های شمالی جنوبیه. فکر کنم از رگه‌های تقریبا حالا آره شمال جنوبی همونجا، دقیقا شمال جنوبی. اینجا شمالمونه، اینجا جنوب، شرق، غرب. بگیرم اونجا. اون تپه الان ما پشت این تپه رو نمیدیدیم، یا اون محدودم سنگاش کمه و رگای خالص داره. هر جا گوشه سنگ خالص، خاک خالص داشته باشه معمولا رگاش بهترن. اینو بهش میگن عقیق نباتی. سبکی در بیارم که شما میگین درش این عقیق نباتی هستش. همونجا رنگ نباتو داره، بهش میگن عقیق نباتی. عقیق چند رنگ داره همونجا؟ 30 تا رنگ داره. تا حالا 30 تا رنگ تو عقیق تعریف شده. بیا همونجا اینو بهش میگن آبی. این یعنی من بر اساس تجربیات این نگین نازک هم که بشه همونجا فکر نکنم رنگ این تیکه کم بشه. میبینیم رنگ این تیکه کم نمیشه. فوق العاده آبیه. اینو بدار اینجا یکی بر ساکوی کنارش هم سنگه. جای احتمال من میدم این منطقه نهای سلیمانی رو میبینی و این شجر اطراف شجر این هماتیت هستش همونجا. آهنه، خود این شجر هماتیت است و مربوط به منگنز نیست. این هماتیته، سنگش آهنه. یه قسمت های آهن مخلوط این عقیق شده و شجر حالت شجر رو بخواسته با خودش بگیره. بیشتر منگنز همونجا تبدیل به تو رسوبات همونجا. تو رسوبات بیشتر اکسید منگنز هستش که تبدیل به شجر گلپرک میشه. مثل شجر منطقه سمنان و قاینات که دو بعدی هن همونجا. معمولا شجرهای منگنز دو بعدی هن، اکسید منگنز دو بعدی هن و شجرهایی که در اصل خود همراه خلقت اونا تشکیل شده اون شجرها سه بعدی هن. همراه زمان تشکیل سنگ اون شجرها مثل شجر صقله و شجر منطقه خودمون سه بعدی، یعنی هر طرف برش بزنی شجر. حالا ممکنه تعریفش یه خورده فرق بکنه ولی شجر. بیاین اینجا.
الان اون بالا همونجا میبینید سنگا یک دسته شده. حالا دیگه نمیریم اونجا هم خوب خواهد بود. حالا من مد نظرم اونجاست، میریم اون سمت جایی که دست نخورن. همچی سنگای هم رو زمین هستش نه سلیمانی خیلی قشنگ همراه با شجر. جای دیدین سنگا زیاد دست خورده شدن یعنی شکسته شدن. شما هم ادامه بدین. این عقیق آبی مثل شیشه میمونه. شما هم ادامه بدین تو یک مسیر. جوری نیست که یک نفر بتونه تمام مناطق رو جستجو کنه همونجا. من رو شکار دیگه اطراف خودت میدونی من کارم سنگه همونجا. من بیشتر اوقات تو سنگم. جایی بوده همونجا که 10 روز 5 روز توسط یک نفر کاوش شده بود، یعنی حتی استخراجم روش صورت گرفته بود. ولی دیگه همون رگه رو تصورشو کرده بود که همون رگه هستش. دقیقا رگه انشابی داشت همونجا که اون انشاب اون نادیده گرفته بود. و من حتی دیدم بودم اونجا انشابو که اینجا انشابی داره ولی باریک بود اینقدر، یه رگ فوق العاده باریک. من انشابو گرفتم همونجا، همونجوری بر اساس تصورات ذهنیم یه جای دیگه جلوتر رفتم جلوش کردم، انشابش اونجا قطر گرفته بود. این سنگ از اون تپه‌های بالا اصلا نوع سنگش با این سنگ اینجا همخوانی نداره. این از اون قله‌های بالا اومده همونجا، با هیچ نوع سنگی تو این منطقه همخوانی نداره. از لحاظ جنس همخوانی نداره. یه مسئله بود که اینجا حالا من همیشه دوستان تو طبیعت که میرم همه مسائل رو تقریبا یه نیم نگاهی بهش میندازم تا فیلم ها خسته کننده نباشه برای دوستانمون. یک جای دم کار اول که می اومدیم یه مسئله نظر من آقا مجتبی رو جلب کرد. گفتم احتمال من میدم که اینجا یک چیزی یه محدوده باشه که حتی ساکنان قدیمی داشته باشه. کوارس هستش نه کوارس حاشیه دیده میشه این که آب ندارم، چون فکر کنم مسیرمون طولانی هستش همونجا. یه نگاهی هم برای دوستان این توپی بوده همونجا. اینجا این کدوم منطقه من استعداد توپی داره اینجا؟ هیچ کدوم. اون مخروط رو بگیرم اونجا، اون مخروط اونجا، مخروط سر تپه رو بگیر، همون کلقندی. این محدوده احتمالی که توپی داشته باشه، خاکش به توپی میخوره همونجا. هر جای این توپی ها معمولا تشکیل نمیشه. نه یه توپی بوده شکسته، یه توپی این حالت رو داشته، یا نشون میده که این زیر توپی بوده. یه توپی شکسته و کوارس هم بوده، یک لایه کوارس یک لایه عقیق. پس معلوم میشه جایی که الان این منطقه رو من رگش اگر همینجوری شمالی جنوبی باشه، اون تپه رو بگیرم اونجا، اون تپه اون محدوده رو، اون محدوده باید داره توپی باشه. اون محدوده خاکای قهوه‌ای رنگ خب باید داره توپی باشه. من بر اساس همین رگه گرفتم و ممکن اشتباه کرده باشم همونجا، مثلا رگه توپیش شرقی غربی باشه، ولی اگه شمالی جنوبی باشه همونجا اون محدوده توپی خواهد داشت. فکر کنم تا حالا کسی نتونسته منطقه‌ای اتفاقی مثلا همچین محدوده رو خارج از شهر و خودشون پیدا بکنه. اینجا خارج از شهر مثلا خیلی هم فاصله داره که ما با 2 تا وسیله اومدیم. طرف قاین هستش اینجا، اون سمت قاین خیلی دور هستش. این حجم از سنگ آبی من جایی ندیدم تا حالا رو زمین باشه. منطقهش اکسید تیتان داره اونجا. معمولا اکسید تیتانیوم اینجوری رنگی درست میکنه و اکسید آهن. بعضی میگن اکسید آهن که رنگش قرمز و زرد هستش. خود اکسیدا زمانی که مثلا کروم مثلا رنگش قرمز باشه یا سبز رنگ مسی باشه، همینا خود اکسیدا زمانی با هم ترکیب میشه رنگ جدیدی رو شروع میکنن همونجا.
اینم یه رگه است. این رگه هنوز اینجا چیه کافی نداره، استعداد خوبی نداره برای استخراج. این هنوز شیری هستش، حالت سیلیسی شیری داره. هم میشه گفت سیلیس، هم میشه گفت شیری، چون عقیق شده. بیا که رگم اینجاست. نه سنگاش کلا ریخته. دو نمونه سنگ داره. بیا تاولا رو میبینی؟ این میل باریتی بهش میگن، میل باریت. معمولا جایی که اکسید باریت داشته باشن اینجوری تشکیل میشه. دو طرف عقیق وسط منظره هستش. حالا میشه گفت جاسپر هم هستش، ولی منظره این به درد استخراج نمیخوره. وقتی شما این سنگو دیدین و اون خورده آبیا رو، صرف با خورده آبیاست، هنوزم صرف با خورده آبیاست، ترکیب بشه یه شجر درست بکنه صرف با این، هنوز هنوز ناخالصی زیاد. بیا اینجا رگشم اینجاست. بیا اینم رگش. یا معمولا ابتدا کنار رگای خاک سبز رنگ کنار رگا هستش که به پوسته سنگا میچسبه عموجان. بعضی میگن پوسته سبز، ما توپی پوسته سبز، توپی همه پوسته ها معمولا تک رنگن دیگه. حالا یک محدوده است که خاص هستش، منم این کار نمیکنم، ولی من بیشتر توپی ها، الان 10 تون توپی تو خونه هستش، بیشترش پوستش سبزه. علت همون خاک کنار توپی هستش که به صورت 1 میکرون یا 1 دهم میلیمتر بهش چسبیده عموجان و اون پوسته مربوط به چی نیست اصلا. اونجا هم یه رگ هستش که ببینیم اونجا، ولی رگه اینجا نمیتونه رسیدگی خوبی داشته باشه تا اونجا که اشاره کردم اول. همه جا این ریز سنگای درشت هستش، بافت سنگش درشته، منظورم اونه. یه جایی که یه خورده خاک داشته باشه سنگا رسیده خواهد بود. یا وسط آبی کنار یه خورده نارسی داره. اون تیکه اگر آبی باشه همونجان 1-2 تومن قیمتشه، همون تیکه. ولی آبی باشه بدون ترک باشه 2 تومن قیمتش. آبی مغز باشه. آبی که میگن مغز یعنی چی؟ یعنی سنگ بعد تراش بیرنگ نشه، مغز سنگ هم رنگ داشته باشه. اینم یه رگه است، اینم ناخالصه. این سنگ هنوز ناخالصه. یه دوربین روش بگیر و بریم که به اون محدوده برسیم. من به اون محدوده که خودم شک داشتم اطمینان بالاتری دارم. همین رگای نارس عمو جان، کنار رگا و تیکه های گوشه وسطش رسیده است عمو جان. جوری نیست که همش نارس باشه، نه، همین وسط اینها سنگا رسیده داره. بیا اینجا گوشه کناری عوامل که یک سنگ عقیق و خوب تحویل میدن، یک جای بوده که خیلی خوب عواملش رسیده. دما، فشار، آب خوب بوده تو اونجا، عقیق چی تحویل میده؟ عقیق رسیده تحویل میده. حرکت سیال سیلیسی حاوی ناخالصی زیادی نبوده که ناخالصی همراهش باشه، خودش عقیق خوب تحویل میده. گوشه کنارم میشه، من تو رگا دیدم یک جای نارس یه جای رسیده تو 2-3 قدم. اینو گفتم بر اساس تجربه گفتم، یعنی جای دیدم که یک گوشه عقیق، یک گوشه رگه سنگاش تقریبا به درد نخورن، یه جای دیگه در حد 2 یا 3 قدم جلوتر سنگا رسیده شد که خودم حد زدم. ببینیم یا اون جایی که وایساده بودیم اون رو تپه هستش،
من پشت این تپه رو یک جای بود که سطح خاک یک دست بود، از دور نظر ما به خودش جلب کرد. هرچند اینجا هم رگه وجود داره، اما رگه همین محدوده هم یه رگه هستش، تیکه هایی که ریخته نشون دهنده رگه هستش. کجا؟ بیا اینجا هم هست همون خب اصلا اون رو ولش کنم اونجا، نه این آبی همو بیرنگ نمیشه، این از اون سبک آبیه که بیرنگ نمیشه. بیا این هنوز که این همون رگه اونجا بود که زرد داشت، مخلوط داشت، من گفتم این رگه زیر شد، این همون رگه است. اینجا باز کیفیتش بهتره، نه شجر هم داره همونجا، همه شجره، میبینی شجره ولی به صورت در هم تنیده، هنوز مجزا نشده از هم، ولی درخت شجره. دو تا تیکه سنگ دیگه نشون دهنده که این محدوده رگش تو همینجاست. هر دو تیکه سنگ یک از یه رگه جدا شده، پهناش یکیه. و اینکه خوب زوم کن روی این قسمت که من گفتم شجره، نه دریایی با این فرق داره، دریایی معمولا اشکال نامنظمن ولی این نظم گرفته و باید رگه شمالی جنوبی باشه همونجا، یعنی تو این رگه تو باید تو این محدوده باشه. من تو رگای شرقی غربی خیلی کم دیدم همونجا، خیلی کم، شاید دلیل علمی نداشته باشه همونجا. من تو رگای شمالی جنوبی شجر زیاد دیدم، رو رگای شرقی غربی کمتر هستش. خب این هم رگش ببینیم رگه کجا سنگا بودم اونجا، نه رگه باید اون محدوده باشه، چون سنگ معمولا از محیط خودش زیاد فاصله نمیگیره. این هم یه تیکه رگه، سنگای رگه ای هستش. اینجا هر چی باشه رگه ای هستش، مربوط به چی نیست، قطعی نیست. کجا؟ اون هم یه سبک دیگه ممکن شجر باشه. آره این شجر همراه با آبیه، این طرف آبیه، آبی که اینجوری تو تصویر بدون آب زدن، اینجا شجر زده. این هم هنوز بی ناخالصی نیست ولی این منطقه آبیش واقعا استفاده شده، اگر بشه خیلی خوب استفاده بشه، خیلی خوبه، رنگ خوبی داره. ببینیم این رگ زرده با قرمز ترکیب نشده اینجا، زرد تنها همچی مشتری نداره اونجا، مگر واقعا درختش واضح باشه. ترکیب سرنگ بهتر هستش که 3 تا رنگ داشته باشه، دیده میشه این رنگ واقعا رنگ جذاب و زنده ای هست. وقتی 3 تا رنگ داره، سبز، قرمز و زرد، قیمت شجر رو بالا میبره. 7 تا رنگ داشته باشه قیمتش رو فوق‌العاده بالا میبره. شاخه ها واضح باشن عمو جان، یا حالت گنگ داشته باشن، این رو قیمت شجر خیلی تأثیر گذاره. هرچی واضح تر باشه قیمت سنگ بالاتر. اینجا رو نگاه بنداز، توی محدوده ها معمولا اگه باشه باید توی محدوده، اگر اینجا زیر خاک رفته. بیشتر رگا این نوع خاک را میره، با حرکت گوسفندا را میره، ای خاک میاد رو رگا قرار میگیره، مگر رگا خیلی بیرون زدگی بزرگتری داشته باشه که دیده بشه. این هم یه سنگ خوب، آره کبوده. دیده نمیشه جای رگه زده باشه بیرون. همین محدود است، از بالای تپه ممکنه دیده بشه. 2 تا نمونه سنگ مشابه هم بود، احتمال رگش دیگه خیلی بالاست.
بیان اینجا. این توبره رو پشتم کنم که این میفته همون. اینجا باز سبز شده. این گله نه؟ دریایی. آره دریایی که میگم اینجاست. این سبکه حالت دریایی درم تنیده، مثل جلبگاه کف اقیانوس که میاد وسط آب میاد بالا، حالت موج داره. اون دریایی بهش میگن، شجر دریایی. همه جز شجر ردبندی میشه، دندریت همونجا. همه اینا یه نوع ناخالصی وسط سنگ. شجر یک نوع ناخالصی وسط سنگ عقب. رگش پیدا نشدم. یا ببینم. بیا بریم تا بالا بریم، از بالا میام پایین که رگر دوستان نگم پیدا نشد. ببینیم اون بالا اگر ببینیم این آبیه. اینا شاخهای رگا هستن، شاخهای رگای بزرگن. ببین شاخهای که از رگای بزرگ منشعب شدن. اینم رگه، اینم اونجا. بیا ببین این که یعنی آبیه. اینو دست نمیزنیم اونجا. اینم رگش اینجوریه نیو داشته باش. اون سلیمانی که اونجا پیدا کردی این رگش. بیان جلوتر اصلا سنگا رو بگیرم اونجا. مغز سنگ آبیه. یک رگه داره وسطش که نباتیه خب، ولی عقیقه. اونم عقیقه. همه سلیمانی. اینم رگش هم اینجا. نه این رگه اینجوری داره حرکت میکنه. این رگشه. ممکنه این تیکه هست اما ببین برای خود یه انگشتر کن. دقیقا فکر میکنی رنگ یاقوتی شکل داره. بیا این هنوز حتی بستر بهش چسبیده. گفتم رگ این سمتیه نه این سمت زیره. رگاش یه خورده نوزورتر که هستن، یعنی نسبت به جای دیگه که سرباره داره. این تپا هنوز فکر میکنی نوزورن، فرسایش روشون زیاد نبوده که خیلی رگا پدیدار بشن. یه تیکه سنگ اونجا پیدا شد، سلیمانی اینجا رگش پیدا شد. نه این رگش پیدا، امتدادش در همون سمته که شما پیداش کردین. نه به اون سمت دوربین رو بگی که اونجایی که سنگ سلیمانی پیدا شد. خب من جلوتر برم اونجا ببینم این رگ زرد کجا بود. جای به بهتر سنگ بهتری نرسیده.